دوستان ما امروز یک برنامه را برای شما یعنی معرفی میکنم دوستا که از طریق از این برنامه شما میتونین ویدیوهایتان را رشد بدین. او برنامه چیه؟ برنامه تیوب بادی است دوستا. خود دوستا قبل از اینکه ما او برنامه را سرشکار کنم برای شما نشان بدم، به طور مثال ما اینجا یک دو تا ویدیو از این یوتیوبر را برای شما نشان میدم دوستا سعی کنین که این یوتیوبر امی ویدیو از این موضوع از این چی است باشه که موضوع اشتباهاتی که یوتیوبرهای تازه کار مرتکب می شوند. خود دوستا در این باره یک ویدیو ساخته و در یوتیوب آپلود کرده و اینقدر بیننده گرفته. خود دوستا سعی کنین که بیننده از این یعنی به حد زیاد است. و دوستا ای از کدام فن استفاده کرده؟ از این فن تیوب بادی استفاده کرده که قدر بیننده پیشتر گرفته. خود دوستان سعی کنین که ما امی یک ویدیوی دیگر از این یوتیوبر ما باز میکنم. سعی کنین دوستا که ما این ویدیو را پلی کردم که در کنار از این امی ویدیوهای از این آدم نشان میده و ویدیوهای دیگه یوتیوبرها رو دیگه کانال ها رو نشان میده و یگانه چیزی که مهم است تک های از این نشان میده دوستا. میفهمین تک چقدر مهم چیز است؟ تک چیزی است که در سرچ اگر تک بهترین تک داشته باشین ویدیویتان در قدم اول نشان میده که مردم میبینه، لایک میکنه، ویویتان زیاد میشه، چینلتان سابسکرایب میکنه و چینلتان رشد میکنه. میبینین دوستان که در کنار از این صرف ویدیوهایش نشان میده و ویدیوهای دیگه یوتیوبرها و کانال ها نشان میده. خود دوستان این برنامه تیوب بادی ای است که مثلا وقتی که اگر ما از او استفاده کنیم ویدیو را باز کنیم تک ها و ویوش، کومنتش، لایکش همه چیزش در کنارش نشان میده. خود دوستان ویدیو را ادامه دار نمیکنیم، میریم سر از اینمی. خود دوستان ما در این سه نقطه میایم در بالا و میرم در مور تولز و اینجا یک آپشن است به نام اکستنشن. این را میزنم. برنامه تیوب بادی را که ما وقتی که فال کردیم اینه میره اگر مثلا این آپشن دیم این قسمت چی میشه؟ این قسمت امی علامت از این میاد یعنی فال شد. خود دوستا اینال میریم یه علامت شخ فال کنیم ببینیم که اینالی چی کار میکنه. این را پس بند میکنیم دوستا. میریم از اینمی آدم یک ویدیو شب باز میکنیم. میبینیم دوستا که تمام جزئیات یک ویدیو را چی امی برنامه تیوب بادی نشان میده دیگه. حاجت از این نیست دوستا که فامیلی شما بگوینی آدم از کدام تک استفاده کرده، از چیش استفاده کرده، تمام جزئیات یک ویدیویش میبینین. سعی کنین دوستا خب از قدم اول شروع میکنیم. سعی کنین که توتال ویو ازی 53,000، کومنتش 1,000، لایکش 2,000 دیگه پایین میریم. سعی کنین دوستا حتی ایران نشان میده که مثلا تمام ویدیوهای ازی یا تمام چینل ازی چقدر ویو خورده، 8 میلیون ویو خورده. او سابسکرایبر از این هم خدا چقدر زیاد شده. این خدا خیلی کم بود، 77,000 شده. نفره که خوب از خوب فعالیت میکنه. سعی کنین دوستا که روزی 1,000 سابسکرایبر میگیره. اگر نه چند وقت پیش از این آدم خیلی کم بود، خانه 20,000 بود. سعی کنین دوستا که واقعیت این آدم خیلی زحمت هم کشیده که 237 ویدیو گذاشته در کانال خود. نام خدا خیلی زحمت کشیده. خود دوستا میبینیم که از در هینمی ویدیو از کدام تک ها استفاده کرده که اینقدر ویو خورده، اینقدر بیننده گرفته. سعی کنین دوستا که از اینی تک ها استفاده کرده. اینجا نوشته که درآمد از یوتیوب، کسب درآمد از یوتیوب، درآمد از یوتیوب، کسب درآمد از یوتیوب. سختی های تولید محتوا، سختی های یوتیوب، فعالیت در یوتیوب، فعالیت در یوتیوب. یادم هم بخی تکراری نوشته که رفته. کسب درآمد از یوتیوب در ایران، یوتیوبر شدن، سختی های یوتیوبر شدن.
دیگه اینجا انگلیسی هم نوشته کرده دوستا که کسایی که مثلا سرچ میکنن به انگلیسی ببرایه. خود دوستان اینال شما دوستا یک کار کنین که مثلا وقتی که شما از این برنامه تیوبر استفاده میکنین سعی کنین دوستا که حالا ما استفاده کلیش بر شما بیان کنیم. شما دوستان به طور مثال یوتیوبر شدن چه سختی هایی را به همراه دارد. دینمی بارد تو هستی که مثلا یک ویدیو میسازید در یوتیوب آپلود میکنی. تو دوستان امی تایتلی را که مثلا امی عنوانی را که به ویدیویت میگذاری تو امی را که در یوتیوب سرچ کن سعی کدام ویدیو اولین ویدیو میبره. به طور مثال دوستا باش که من اینجا یک مثلا ما چه طور ویدیو آپلود نماییم در یوتیوب. خود دوستا فکر کنین که در این باره شما یک ویدیو ساختین. صحیح در این باره یک ویدیو ساختین شما آپلود کردین و شما این نوشته میکنین دوستا که چی نوع ما آپلود کنیم ویدیوهای خود در یوتیوب. باش کنین نگاه کنین دوستا که اولین ویدیو را کدام ویدیو را میکشه. سعی کنین دوستا که از این آدم در قدم اول ویدیو ازی برآمده دوستا میبینین. اینال دوستا درباره از این که مثلا یک نفر سرچ کنه که ما چه رقم ویدیو خود در یوتیوب آپلود کنم، خب اگر سرچ کنه ولی نفر اینم میبره، اینم میره میزنه ویدیوش میبینه، سابسکرایبش میکنه، لایکش میکنه، کامنتش میکنه، چینل دی رشد میکنه. خود دوستا سعی کنین که آدم از کدام تک ها استفاده کرده، چی فن کرده که ویدیو ازی در قدم اول برآمده. اینا دوستا سعی کنین تمام جزئیات از این ویدیو ازی را نشان میده. میبینین دوستا چقدر ویو گرفته، چقدر کامنت گرفته، چقدر لایک گرفته، همه‌اش نشان میده و ما با شما پایین میریم میبینیم که از کدام تک ها استفاده کرد. سعی کنید تک های دی به اندازه است و خیلی زحمت کشیده. خود دوستا شما موضوعتون اگر دینمی باره باشه که مثلا امی موضوع از اینمی آدم باشه ویدیویتان شما میگیرین اینمی تک های زیره به می قسم میگیرین کاپی میکنین دوستان. اینجاش که کاپی کردین میبینین دوستا کاپی میکنین و میرین در تک هایتان پست میکنین و بعضی تک های از طرف خودم اضافه میکنین دوستا. چیزی که دافزیتان است، چیزی که شما پلان دارین وارم اضافه میکنیم، اما یارم در کنار از او اضافه میکنین و وقتی که یک نفری که بخواه که دینیم باره دینیم موضوع یک ویدیو پیدا کنه که ببینه که مشکلش حل شوه، امی ویدیو شما در قدم اول میبره، که در قدم اول نبرامه در قدم دوم میبره و نفر میبینیشه ویدیوی تانه میبینه، چینل تان سابسکرایب میکنه. همینطور دوستا که بیننده تان پیشتر میشه، سابسکرایبر تان پیشتر میشه و هی از تمامش از کمالات تیوب بادی است دوستا. خود دوستا ویدیوی ما همین قدر بود. اگر ویدیوی ما خوشتان آمده ویدیوی ما را لایک کنین و چینل ما را یادتان نره دوستا سابسکرایب کنین. تا ویدیوی بعد خدا نگهدار.